پدر با پسر گفت به قهر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که ای بی سر و پا در ره تربیتت کردم سر. دل فرزند از این حرف شکست، به خبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکم شهر شد و صاحب زر. چند وقت بگذشت و پس از آن امر فرمود به احضار پدر. پدرش آمده از راه دراز، نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر افکند به سراپای پدر. گفتی که تو آدم نشوی، تو کنون حشمت و جا هم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، گفت این نکته برون شد از در. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جان پدر. پدر خورشید، پدر مهتاب، پدر یک اختر نایاب. پدر ساحل، پدر دریا، پدر چون گوهر کمیاب. پدر باران، پدر طوفان، پدر سر به سر دربار. پدر با بندگی دریا، پدر در زندگی استاد. پدر در زندگی استاد.